دوشنبه. هر روز قد فرازد صد خانه دوشنبه، مرغ هما نشسته بر شانه دوشنبه. از بس که سرپناه در شهر او ندارم، دارد مرا مذمت جانانه دوشنبه. هر روز و شب بخوابم در کوچه های سبزش، بگذار نام گیرم دیوانه دوشنبه. با رستم جوانش دارد جوانی بیش، جانم فدای روی شاهانه دوشنبه. این یک گوشه زیبای دوشنبه است که با راه رفتن در اینجا حتما روح و الهام تازه میگیریم. آبادگران این شهر سرفراز باشند.